خب بحث جلسه پیش رو امیدوارم گوش کرده باشید. در مورد تئوری رفرنس فریم بود که خاطرتون باشه ما گفتیم که میتونیم متغیرهای یک سیستم ABC رو با استفاده از یک تبدیل به این صورت با این معادله تبدیل کنیم به QD0 و یه سری توجیه های حتی فیزیکی هم هرچند که لازم نبود من براش مطرح کردم و ضمناً گفتیم که توان لحظه‌ای هم تو این تبدیل ثابت میمونه. بعد یه دونه مثال هم فکر کنم آخرین قسمت کارمون بود، مثال FAS مثلا مساوی این، FBS این، FCS مساوی این. اینا رو ما در اون رفرنس فریم با سرعت معین، اگر اشتباه نکنم سرعتش مشخص بود یا تتا مشخص بود، سرعت مشخص نبود، به ازای تتا مساوی این مقدار و در لحظه پی سوم ثانیه ما مقادیرش حساب کردیم، دیدیم که از همون روابط اینجا نشون دادم چجوری به دست میان. FQS شد این مقدار، FDS این مقدار و F0S هم این مقدار. حالا یه دونه با شبیه سازی من میخوام اینو نشون بدم براتون که چجوری انجام میشه. البته شبیه سازیشو همین از یه ساعت پیش انجام دادم، خودم یه دونه ماسکش کردم که اینو میخوام خودتونم انجام بدید به این صورت که برم روی این این مدل مطلبمه. الان اینجا سه تا مقدار A و B و C، اینا FAS، FBS، FCS. اینجا من سه تا سینوسی در نظر گرفتم، هر چی بخوایم میتونیم اینجا در نظر بگیریم. سه تا مقدار سینوسی. اجازه بدید برگردم به این شکل اول. اینجا اگه FAS و BS و CS سینوسی باشن به نظر شما چه شکلی میشه این معادلات؟ اینجا FAS الان اینه، FBS یک دوم تی هست، FCS هم سینوس تی هست. حالا این یکی رو بذاریم کنار. اگر به جای کوسینوس تی یک دوم تی و منهای سینوس تی، به جای اینها یک ست سینوسی در نظر بگیرید، مثلا سه تا جریان سه فاز برای یک موتور انگار. معادله این میشه چی؟ به جای کوسینوس تی میخوام داشته باشم مثلا کوسینوس اومگا ت، به جای یک دوم تی میخوام داشته باشم کوسینوس اومگا تی منهای دو پی سوم و به جای منهای سینوس تی هم میخوام داشته باشم کوسینوس اومگا تی منهای 4 پی سوم یا کوسینوس اومگا تی به علاوه 2 پی سوم، هر دو تاش یکیه. حالا آی امش یا اگه جریان وی امش اگه ولتاژ هر چیه اونم ببریم توی ثابت، فقط اون شکل موج برای ما مهمه، دامنه زیاد مهم نیست. خب اینو باز به اصطلاح ساده می‌کردیم چی میشد به نظر شما؟ خاطرتون بیارید اون معادله میدان گردان رو. اینجا میشد کوسینوس اومگا ت کوسینوس تتا. تجزیه کنید به دو جمله، میشه یک دوم کوسینوس اومگا تی منهای تتا به علاوه یک دوم کوسینوس اومگا تی به علاوه تتا. درست میشه دو تا کوسینوس، یکی مجموع اومگا تی و تتا، یکی تفاضلشون. اینجا چی؟ به جای یک دوم تی داریم کوسینوس اومگا تی منهای 2 پی سوم. دوباره کوسینوس کوسینوس، اون یک دوم هم در همشون هست، ببریم بیرون، مجموع دو تا کوسینوس میشه کوسینوس تفاضلشون. اینجا هست کوسینوس اومگا تی منهای 2 پی سوم، تفاضلشون میشه اومگا تی منهای تتا، مجموعشون میشه اومگا تی به علاوه تتا منهای 4 پی سوم. پس جمله اولش مثل این شد، اومگا تی منهای تتا. جمله دومش این بود، اومگا تی به علاوه تتا. اینجا میشه اومگا تی به علاوه تتا منهای 4 پی سوم. اینجا هم باز به جای منهای سینوس داریم کوسینوس اومگا تی منهای 4 پی سوم یا به علاوه 2 پی سوم. تفاضل بازم همون میشه، مجموع میشه کوسینوس اومگا تی به علاوه تتا به علاوه 4 پی سوم. خب پس در داخل پرانتز سه تا کوسینوس اومگا تی منهای تتا دارم که با این سه میره، اون یک دومش هم با این 2 میره،
اف کیو اس میشه کوسینوس اومگا تی منهای تتا به اضافه اون سه تا جمله رو حساب بکنید، مجموعشون متحد با صفر میشه. پس میشه چی؟ حاصلش میشه کوسینوس اومگا تی منهای تتا. خب اینجا رو داشته باشید، کوسینوس اومگا تی، اومگا هم اومگا اس ها، اومگای این ورودی هامونه، کوسینوس اومگا اس منهای تتا بود، کوسینوس اومگا اس منهای تتا. حالا اگر تتا عدد ثابتی باشه، اینجا اف کیو اس چی دیده میشه؟ تتا رو بگیرید عدد ثابت مثل صفر، حاصل اینجا شد کوسینوس اومگا تی منهای تتا. تتا صفر باشه میشه کوسینوس اومگا تی، یعنی یک سینوسی خواهم داشت. این سینوسی میشه، اینم حساب بکنید، اینم میشه سینوس اومگا تی منهای تتا. حالا یه منهای احتمالا اینجا داشته باشه. به هر حال یه دونه کوسینوس اومگا تی منهای تتا داریم، یه دونه هم سینوس اومگا تی منهای تتا یا منهاش. خب چی میبینیم؟ اگر تتا ثابت باشه، مثلا صفر باشه، اینجا میشه کوسینوس اومگا تی، اینجا میشه سینوس اومگا تی. اگه تتا یه عدد دیگه باشه، بازم ثابت، بازم میشه کوسینوس اومگا تی منهای یه چیزی سینوس اومگا تی، یعنی فازشون فقط عوض میشه. حالا اگر تتا اینجاش دقت بفرمایید، اگر تتا خودش باشه اومگا تی منهای تتا. اجازه بدید اینو بنویسم، فکر کنم بنویسم یه مقداری بهتر میشه. خب ببینید ما اینجا داشتیم 2/3 کوسینوس اومگا اس تی کوسینوس تتا به اضافه مشابه همین منهای 2/3 مشابه همین منهای 4/3. اینو وقتی تبدیل کنم میشه 1/2 کوسینوس اومگا اس تی منهای تتا به اضافه کوسینوس اومگا اس تی به علاوه تتا. دومی رو تبدیل کنم، تفاضلهاش عین همین میشه، مجموعهاش میشه این به علاوه این منهای 4/3. سومی رو هم بگیرم چون بازم منهای 4/3 منهای 4/3 تفاضلهاش میشه عین همین، بعد مجموعهاش میشه اومگا اس تی به علاوه تتا منهای 8/3 البته کوسینوس. خب ببینید این الان منهای 8/3 معادل منهای 2/3، 6/3 میشه 2 بذاریم کنار. کوسینوس اومگا اس تی به علاوه تتا رو بگیرید آلفا، کوسینوس آلفا منهای 4/3 کوسینوس این آلفا منهای 2/3 مجموعشون متحد با صفره. اینجا من خواهم داشت 3 تا کوسینوس، 3 تا یا ضرب در این 1/2 میشه 3/2 با این 2/3 حاصلش میشه کوسینوس اومگا اس تی منهای تتا. اون جمله دومم که داشتم اینجا، اون جمله دومم حالا دقیقا یادم نیست، یا منهای سینوس میشه یا به علاوه سینوس میشه. این اف کیو اس، اف دی اس هم فکر کنم میشه منهای سینوس، حالا کار نداره. عرض کردم تتا اگه ثابت باشه این یه سینوسی خواهد بود با فرکانس اومگا اس، این یکی هم یه سینوسی خواهد بود با فرکانس اومگا اس با اختلاف فاز 90 درجه نسبت به این. ولی اگر این اومگا ثابت نباشه، خودش باشه مثلا اومگا تی علاوه تتا صفر، خب حالا چی؟ یعنی انگار اون محورهای کیو دی ما داره میچرخه با سرعت، حالا فعلا ثابت میگیرم، وقت این نتیجه میشه فقط همین کیو اس رو دنبال بکنیم، دی اس هم شبیه هم میشه کوسینوس، ببخشید نمیدونم اینا رو نمیدیدید شما. این ستا رو عرض کردم مشابه هم هستن، این میشه یه 3/2 میشه ضرب در 2/3 اف کیو اس میشه کوسینوس اومگا اس تی منهای تتا بود. اینجا من داشتم توضیح میدادم، اینجا دیده نمیشد، هیچ کس هم پیغام نداد به من. منهای تتا بود، عرض کردم اگه تتا ثابت باشه این میشه یک کوسینوس اومگا اس تی به علاوه عدد ثابت با یه فازی، این یکی هم میشد سینوس اف دی اس. بعد حالا اگر به جای تتا
ما داشته باشیم اومگا تی به علاوه تتا صفر به این صورت باشه. یعنی اون محورهای کیو صفر ما در حال چرخش باشه. اون وقت چی میبینیم؟ اون وقت اینجا خواهد شد کوسینوس اومگا اس منهای اومگا تی به علاوه تتا صفر. یعنی اگر ستا سینوسی با اختلاف فاز 120 درجه من بدم به این ورودی، تبدیل شدهش اف کیو اس خواهد شد کوسینوس اومگا اس منهای اومگا تی به علاوه تتا صفر. ببینید فرکانس چقدر شد؟ شد اومگا اس منهای اومگا در تی. یعنی چی؟ بازم یک سینوسی خواهد بود، مشروط بر اینکه اومگا مساوی اومگا اس نباشه. اگه این با این مساوی باشه که یه ثابت میشه. اگر اومگا مساوی اومگا اس نباشه یک سینوسی خواهد بود. با چه فرکانسی؟ با فرکانس اومگا اس منهای اومگا. حالا اینو اجازه بدید من یه شکلی توجیه بکنم براتون، بعد برم اون تبدیل ها رو نشون بدم. ببینید توجیه فیزیکی این چیه. جلسه پیش خاطرتون باشه اون که ضبط کرده بودم، گفتم که ما 3 تا سیم پیچ داریم روی استاتور یک موتور القایی. مثلا این سیم پیچ های ثابت رو تغذیه کردیم از یک منبع سینوسی به معادلات آی ام کوسینوس و اومگا اس و اومگا اس تی و منهای 2 پی سومش و منهای 4 پی سوم. خب فرکانسش اومگا اس منجر به این شد که یک میدان گردان تولید شد با سرعت اومگا اس نسبت به سیم ها. یعنی این سرعت به فرکانس تغذیه سیم ها بستگی داره. وقتی من اینو با فرکانس مثلا 50 هرتز تغذیه کردم، 2 قطبی هم هست، دیدیم که اومگا اس شد 2 پی ضرب در 60 1500 آره دیگه 60 میشه. با سرعت 60 دور در ثانیه نسبت به سیم ها میچرخه. حالا یه سوال میکنم از شما، اگر من این فرکانس به جای 50 تبدیل کنم به 25 چه اتفاقی میفته؟ فرکانس من بکنم 25، سرعت گردش میدان، حالا اجازه بدید به حسب دور در ثانیه بنویسم، قبلا بود 60 دور در ثانیه، فرکانس من بکنم 25، این تبدیل میشه به 30 دور در ثانیه. نسبت به چی؟ نسبت به سیم ها. بازم فرکانس جریان رو تغییر دادم، نسبت به سیم ها سرعتش شد 30. حالا بیایم این کار بکنیم، خود استاتور رو هم با سرعت 30 دور در ثانیه بچرخونیم. چه اتفاقی میفته؟ روتور میدان رو با چه سرعتی میبینه؟ 30 دور در ثانیه سرعت میدان نسبت به این سیم هاست، خود سیم ها هم با سرعت 30 دور در ثانیه میچرخن. بنابراین اگه من روی روتور قرار گرفته باشم، از اینجا میدان استاتور رو بازم با سرعت 60 خواهم دید. اگر اینو من بکنم فرکانسش رو به جای 50 بکنم مثلا 20، سرعت چقدر میشه؟ 20 باشه چقدر میشه؟ 20 حالا 15 بکنیم که راحت باشه، روند باشه. سرعت من 15 بکنم این میشه 750. چقدر میشه شما بگید؟ 60 فرکانس 50 بود، الان 1/4 کردم، این میشه 15. بله 15 دور در ثانیه میچرخه. اگر فرکانس رو من بکنم چقدر؟ 50 هرتز رو 1/4 بکنم، فرکانس 50 رو من بکنم 1/4، سرعت میدان نسبت به سیم ها هم 1/4 میشه. قبلا 60 بود، حالا میشه 15. حالا خود این قطب ها رو، خود استاتور رو هم با سرعت 45 دور در ثانیه بچرخونم، بازم روتور متوجه این تغییر نخواهد بود. این اساس تبدیل ما خواهد بود. یعنی اگه من میخوام فرض کنید که این سیم پیچ رو بردارم، سیم پیچ 3 فاز رو، یه سیم پیچ 2 فاز بذارم و لازم هم نیست 3 فاز باشه، 2 فاز بذارم که همون میدان رو تولید بکنه، بر حسب اینکه من اینو با چه سرعتی میچرخونم
حالا برعکس عرض میکنم، بر حسب اینکه من با چه سرعتی میچرخونم میتونم فرکانس اینجا رو طوری انتخاب بکنم، بر حسب اینکه سرعت اینجا رو چقدر انتخاب بکنم میتونم فرکانس اینجا رو طوری انتخاب بکنم که روتور متوجه این تغییر نشه. حالا یه سوال دیگه، اینجا در نظر بگیرید که یه میدان گردان داریم ما اینجا با سرعت همون 60 دور در ثانیه میچرخه. اینم از یه زاویه دیگه دارم نگاه میکنم به این تبدیل. من این سرعت، این میدانی که با سرعت 60 داره میره، اگر یه جا ساکن وایستم و نگاه بکنم فرکانس اینو چقدر میبینم؟ 60 دور در ثانیه میبینم. یعنی این 60 دور در ثانیه خواهد چرخید. یعنی من فرکانس تغییرات این میدان رو 60 میبینم. چرا؟ برای اینکه میبینم که در ثانیه 60 دور، حالا دیگه 60 میبینم. خب یعنی مثلا این میدانی که داره میچرخه به این صورت دیگه، یه جاش پیک، مثلا اینجا n فرض کنید، اینجا در این لحظه، اینجا s، چند لحظه بعد اینجا میشه، اینجا s میشه با توزیع سینوسی. من در هر ثانیه اگه 60 دور در ثانیه میچرخه، در هر ثانیه 60 بار این قطب n رو میبینم، یعنی با فرکانس 60 میبینم. حالا اگه خودم اینجا شروع کنم به چرخیدن، خودم با سرعت 10 دور در ثانیه بچرخم، اینم همچنان با 60 دور در ثانیه میچرخه، من اینو با چه سرعتی خواهم دید؟ با سرعت تفاضل. اگه من سرعتمو برسونم به 60 دور در ثانیه، اینو ساکن خواهم دید. حالا کجا ساکن خواهم دید؟ بر حسب اینکه در لحظه ت= 0 که من تعریف میکنم، لحظه ای که سرعت من به 60 دور در ثانیه رسید، این میدان در چه حالت بود؟ اگر در اون لحظه ای که سرعت من به 60 رسید من درست در مقابل قطب n باشم، اینو یک دیسی خواهم دید با مقدار ماکسیموم. اگه در اون لحظه که سرعت من به 60 میرسه در این نقطه باشم، این مقدارش 0 خواهم دید. به نظرم خواهد اومد اینجا 0 و ثابته. اینجا باشم منهای 1 خواهم دید. بنابراین بر حسب اینکه من یک پدیده گردان رو، این یه پدیده متناوبه، این پدیده متناوب رو با از یک زاویه دید متناوب نگاه میکنم، سرعت نسبیشون چی باشه؟ فرکانس های متفاوت خواهم دید. حالا بد نیست مثلا یه نمونه این رو من اشاره بکنم، البته مربوط به درسمون نمیشه. شما توی فیلم ها احتمالاً برخورد کردید که چرخ اتومبیل وقتی میخواد حرکت بکنه چه اتفاقی میفته؟ میبینید چرخ اول یه مقدار به جلو میچرخه، بعد وای میسته، عقب میچرخه. خب دلیل این چی میتونه باشه؟ تکست بزنید به من لطفا.